سلام. اگه مهاجری یا قصد مهاجرت کردن به کانادا رو داری و میخوای بدونی توی این کشور چطور میتونی کار پیدا بکنی، این ویدیو مخصوص خودت ساخته شده. سوال میشه که مهاجرت کردن به کشور کانادا بدون داشتن راهنما، بدون داشتن تجربه کاری در اینجا و حتی با سطح زبان متوسط. فکر میکنی چطوری از صفر به جایی رسیدم که الان دارم توی حرفه مورد علاقه خودم، اونم به صورت آزاد و میشه گفت فریلنسری کار میکنم. توی این ویدیو قرار تمام تجربه هام، سختی هام، تمام آزمون و خطاها و حتی موفقیت هام رو در این مسیر شغلی که در کانادا داشتم باهاتون به اشتراک بذارم. علاوه بر اون میخوام به نکاتی اشاره بکنم که اگر شما هم الان مهاجرت کردین یا قصد مهاجرت به کانادا رو دارین، بدونین چه مواردی هستن که باعث میشن شما سریعتر و راحتتر کار پیدا بکنین. پس اگه میخوای واقعیت‌های کاریابی در کانادا رو بدونی، حتما تا پایان این ویدیو همراه من باش. وقتی تازه وارد کانادا شدم، اولین کاری که کردم این بود که رزومه هامو آماده کردم و توی سایت‌های مختلف مثل ایندید، گلاسدور، لینکدین و جاهای دیگه رزومه میفرستادم برای کار پیدا کردم. از یه جایی به بعد متوجه شدم که فقط داشتن رزومه خوب و قوی کافی نیست. اولین مصاحبه هایی که گرفتم به خاطر زبان انگلیسی رد شدم. نه اینکه نتونم انگلیسی صحبت کنم، هم اعتماد به نفس کافی تو انجام این کار رو نداشتم، هم آمادگیش رو نداشتم. چون فکر میکردم مصاحبه ها یه جورایی مثل مصاحبه های ایران، من فقط باید راجع به اکسپریانس هایی که داشتم، تجربه های کاری که داشتم صحبت بکنم. پس اولین نکته مهمی که توی کار پیدا کردن باید بهش توجه کنید و اهمیت خیلی زیادی هم داره، اینه که قبل از اینکه رزومه بفرستید خودتون رو برای یک مصاحبه فرضی آماده کرده باشید. حتی اگر سطح زبان انگلیسیتون عالی و پرفکت نیست، اصلا اهمیتی نداره. یاد بگیرید با کوتاه‌ترین جمله‌ها بهترین جمله‌ها رو بگید و بتونید با اعتماد به نفس اونها رو ادا بکنید. این مهمترین قسمت یه مصاحبه است. بعد از اون چند تا مصاحبه‌ای که رد شدم، مدتی دنبال کار گشتن رو گذاشتم کنار و شروع کردم روی مهارت زبانم کار کردم که بتونم بهتر مصاحبه بکنم. بعد که شروع کردم دوباره به رزومه فرستادن، دیدم اصلا چرا هیچکی قبولم نمیکنه. یعنی اون موقعی که مصاحبه میتونستم برم، نمیتونستم حرف بزنم، حالا که میتونستم حرف بزنم مصاحبه کسی قبولم نمیکرد. منم تغییر روش دادم. گفتم به جای اینکه بشینم تو خونه و شروع کنم تو سایت‌های مختلف رزومه فرستادن و پیگیری کردن، حضوری کفش آهنی پام میکنم و میافتم دنبال کار. آره خلاصه فهمیدم که استخدام دارن و گفتم به جای اینکه رزومه بدم و بشینم ببینم میگن بیا میگن نه یا مثل حضوری برم. نزدیک خونه است، خیلی خوبه، یه فروشگاه مواد غذایی. حالا برم ببینم چی میشه، بهتون خبرش میدم. بعضی وقتا پیدا کردن کار به روش حضوری واقعا بهتر نتیجه میده، مخصوصا برای کارهای اولیه‌ای که میخوای انجام بدین، مثل کارهای جنرال، که این موضوع باعث میشه شما هم تجربه کار کانادایی پیدا بکنین، هم باعث میشه که خودتون حضوری برین پیگیر بشین، ببینین کجاها استخدام دارن. یه سری جاها اصلا تو سایت ها نمیذارن آگهی استخدام و روی شیشه هاشون میزنن که ما استخدام داریم. به همین خاطر شما خیلی راحت‌تر میتونین اینطوری کار پیدا بکنین و برای کارهای اول جوابه. یکی از همین جاهایی که من رفتم یه مدرسه فارسی زبان بود که رفتم صحبت کردم باهاشون. با توجه به علایقم به کارهایی که داشتم بهشون گفتم که نیروی در این زمینه استخدام میکنن یا نه. من با هدف تدریس نقاشی به کودکان رفته بودم، اما به عنوان کار تولید محتوا تونستم اونجا مشغول به کار بشم. حدود 1 ماه براشون کار تولید محتوا انجام دادم و بعد که تابستون شد به عنوان معلم نقاشی توی سامر کمپ مشغول به کار شدم. بعد از کار مدرسه وارد چند تا تجربه کاری دیگه هم شدم. مثلا یکیش یه دوره کارآموزی بود که رفتم برای کار دیجیتال مارکتینگ پیش یه استاد خیلی حرفه‌ای و خفن که اون کار ازش یاد بگیرم. ولی خب از اون جایی که
هم از کار عکاسی منو خیلی دور میکرد چون تمام وقت بود و باعث میشد که نتونم به اون کار برسم و البته حقوق ثابتم نداشت که دوره کارآموزی. من دیدم کارش مناسب من نیست و اومدم بیرون. بعد از دوره کارآموزی دیجیتال مارکتینگ یه دوره کارآموزی رفتم برای پتینه. نمیدونم چقدر از پتینه سر در میاری. خود من اصلا از قبل ازش اطلاعاتی نداشتم، ولی پیش یکی از دوستام رفتم و مدتی رو اونجا آموزش دیدم و کارآموزی پتینه انجام دادم. اونجا هم باز همچنان به خاطر اینکه نمیتونستم فعلا کسب درآمد کنم اومدم بیرون، اما یکی از قشنگترین دوره‌هام بود. حتما یه ویدیو کوتاه از این کار براتون میذارم چون فوق‌العاده لذت بخشه و مطمئنم کسایی که اهل هنر هستن قطعا از دیدنش لذت میبرن. هر کدوم از این تجربه ها به من یه چیزی یاد دادن. مثلا این که من بفهمم چه مسیرهایی مال من نیستن، یا اینکه چطور مهارت‌های جدید یاد بگیرم. پس نکته مهمی که میخوام اینجا بهت بگم اینه که از وارد شدن توی تجربه‌های اولینت نترس. از اولین کارها، از انجام دادن اولین کارها نترس. یه نکتهش این بود. یه نکته دیگه هم اینه، شما با هر تجربه‌ای میتونین شبکه سازی بکنین اینجا و با بازار کار بیشتر آشنا بشین، حتی اگر اون کار براتون هیچ درآمدی نداشته باشه یا حتی وقتتون رو بگیره. و اما بزرگترین تصمیمی که من توی کانادا برای خودم گرفتم این بود که فوکوس کردم روی کاری که خیلی دوستش دارم، کار عکاسی، و سعی کردم توی این کار هم مهارتم رو بالا ببرم، هم سعی کنم تبلیغات کنم و هم سعی کنم برای خودم مشتری پیدا بکنم. که عکاسی از محصولات گرفتم، عکاسی پورتره گرفتم، یه سری عکس‌های خیابونی هنری گرفتم و همه اینها داخل پیجم گذاشته شد و این شد برای من نمونه کار آزاد سختی‌های خودشو داره، چون تو مشتری تو باید پیدا بکنی، مشتری ثابت باید بسازی، علاوه بر اون مدام باید فعالیت بکنی، مدام باید تبلیغات بکنی تا بتونی توی کشوری که هیچ وقت نبودی و هیچ تجربه کاری در این زمینه نداشتی اینجا بتونی خودت رو ثابت بکنی. تا الان هر قدمی که لازم بوده برای این موضوع برداشتم و قطعاً برمی‌دارم و میخوام الان بهت یه نکته خیلی مهم بگم. نکته مهمی که میخوام بهتون بگم اینه، اگر علاقه یا مهارت خاصی دارید حتما روی اون تمرکز کنید و سعی کنید خودتون رو در اون زمینه به خودتون و به دیگران ثابت کنید. و حالا این منم بعد از 1 سال کار کردن در حیطه‌های مختلف در کشور کانادا. مهم اینجاست که میدونم چالش‌هایی داشتم و هنوز چالش‌هایی دارم توی مسیرم، اما مهمترین نکته اینجاست که مسیرم رو پیدا کردم و دارم توی حیطه‌ای که بسیار بهش علاقه‌مندم کار میکنم. این ویدیو داستانی از کل مسیر شغلی من در طول این 1 سال در مهاجرتم به کانادا بود. در ویدیوهای بعدی حتما نحوه ساخت رزومه، معرفی سایت‌های مختلف کاریابی در کانادا، ساخت لینکدین حرفه‌ای و تمرین کردن سوال‌های مصاحبه رو براتون ویدیو جداگانه ضبط می‌کنم و براتون میذارم. امیدوارم تجربه‌های من بهتون کمک کرده باشه. البته اینم بگم که هر کس مسیر خودشو داره، ولی مطمئناً با تلاش و پشتکار توی کار پیدا کردن و کسب مهارت‌های جدید میتونیم هممون به موفقیت برسیم. اگر این ویدیو براتون مفید بود خوشحال میشم کانال من رو دنبال بکنین و اگر شخصی رو میشناسین که داخل کاناداست میتونین ویدیوهای من رو براش بفرستین. اگر سوالی دارین یا تجربه‌ای دارین در این زمینه حتما تو کامنت ها برام بنویسین که بتونیم با هم تبادل نظر کنیم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.